غذای فوق‌العاده که بعید میدونم اسمش رو شنیده باشی، ولی اونقدر خوشمزه و ساده است که حتما باید درستش کنی. پیاز رو اجازه بدید سبک شه، گوشت گوسفندی رو بهش اضافه کنید و ادویه‌هایی که تو کپشن نوشتم و یک قاشق مرباخوری از ادویه میزبانی که ترکیب 40 ادویه و سبزی خشکه و بعد از اون ادویه ها رو قشنگ تفت بدید به همراه گوشت و سرخ کنید و وقتی گوشتتون کامل سرخ شد 3 تا 4 لیوان آب رو اضافه کنید و اجازه بدید گوشت 2 ساعت بپزه. بعد از 2 ساعت لوبیا چش بلبلی که 3-4 ساعت خیس خورده رو اضافه کنید و 1 ساعت دیگه بذارید بپزه. بعد از اون نمک و همینطور برنجی که خیس خورده رو اضافه کنید، آب گوشت که کشیده شد، کره یا روغن حیوانی و زعفران رو به برنج اضافه کنید و 45 دقیقه زمان بدید. این غذا فوق العاده است. برنجی که با آب گوشت پخته و تدی که فوق العاده است، حتما درستش کنید.